توی این پست میخوایم با هم این مینی اسکارف قلاب بافی زیبا رو ببافیم. من این رو با نخ پولکی بافتم که نخ ترندی هست و شما قطعا توی یوتیوب و اینستاگرام بافت‌های زیادی رو با این نخ دیدین. میتونید با نخ‌های دیگه هم ببافین، این کاملا سلیقه‌ای هست و برای قسمت زیر چونه شما میتونید بلندتر ببافید، زیر چونه این رو گره بزنید یا مثل من دکمه کار کنید. این هم یک نمونه دیگه هستش که من این رو بافتم و این رو من با نخ موهر بافتم. ببینید بافت ها کاملا شبیه به همه. از قسمت پشت این قسمت بلندتر میشه و اینجا هم شما میتونید دکمه بزنید یا بلندتر ببافید و این رو زیر چونه گره بزنید. اینا کاملا سلیقه‌ای هست. نکات خیلی مهمی داره که باید حتما این رو آموزش رو نگاه کنید و بتونید به راحتی این کار زیبا و ترند رو ببافید. بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای بافت این مینی اسکارف زیبا من از نخ پولکی استفاده میکنم و قلاب شماره 2. هرچی نختون نازکتر باشه کارتون قشنگتر میشه. میتونید از نخهای ضخیم هم استفاده کنید، فقط تعداد زنجیره ها و پایه ها با هم متفاوت میشه. برای شروع کار اگر نختون نازک هست شروع کنید 9 تا زنجیره بزنید. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. دقت کنید 2 تا پایه آخر رو رها کنین، یعنی روش بافت نزنین. 2 تا پایه آخر رو 1 2 بیاین از روی پایه هفتم، یعنی پایه نهم و هشتم رها میشه، میایم روی پایه هفتم شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و این هم 7. یعنی شما توی این رنج باید 7 تا پایه بلند داشته باشید. این 2 زنجیره‌ای که ما از ابتدای کار رها کردیم یک پایه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه ها باید فرد باشه. اگر شما با نخ ضخیم میخوایم ببافین 7 تا پایه زنجیره یعنی برای شروع کار بزنید که 5 تاش رو به صورت بافت پایه بلند بتونید بافت بزنید. حالا اگر بخواید این رو زیر چونه گره بزنید باید حدود 6 الی 8 رج به صورت رفت و برگشت این قسمت رو ببافید. اگر نمیخواین، یعنی فقط میخواین یه دکمه‌ای کار کنید که خب حالا بهتون میگم، ولی اگر میخواین که حالت بند بلندی داشته باشه باید 6 تا 8 رج این قسمت رو ببافید. خب برای شروع کار ما 3 زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت میچرخونیم. دقت کنید این 3 زنجیره‌ای که زدیم مربوط به این پایه هست. دیگه داخل این پایه رو بافت نمیزنیم که کار ما بزرگ بشه و تعداد پایه ها اضافه بشه. میام از روی پایه بعدی، یعنی از اینجا به این صورت قلاب رو وارد بافت میکنیم و به صورت بافت پایه بلند این قسمت رو کامل میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و پایه هفتم هم ما اون 2 زنجیره‌ای که رها کرده بودیم روی زنجیره دوم این پایه رو میبافیم. باید تعداد پایه ها همون تعداد پایه هایی باشه که از رج اول داشتین. اگر 5 تا بوده باید 5 تا باشه، اگر 7 تا باید 7 تا باشه. حتما نگاه کنید وقتی پایه ها رو میشماریم و میبافیم کناره های بافت صاف در میاد، یعنی ما پایه‌ای رو ناخواسته داخل بافتمون اضافه نمی‌کنیم. برای رج بعد دوباره 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3 کار رو میچرخونیم. دقت کنید اینجا این پایه‌ای که ما الان می‌خوایم ببافیم اینجا هست.
نباید داخل این پایه رو ببافیم، چون ما برای اینجا 3 تا زنجیر زدیم. میایم روی پایه بعدی و شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 7 تا پایه رو هم تا انتهای رج میبافیم. گفتم این قسمت رو بین 6 الی 8 رج به صورت رفت و برگشت میبافیم. ببینید دوستان، وقتی ما 6 الی 8 رج میخوایم ببافیم، حتی دوست داشته باشیم بیشتر هم میتونیم ببافیم، ولی این رو من واسه آموزش گفتم و به صورت رفت و برگشتی میبافیم. بافت ما به این صورت میشه. حالا من اینو میخوام دکمه کار کنم، نمیخوام که به این صورت کار گره بخوره زیر چونه. پس این تعداد رج هام رو میشکافم، یعنی رج اول فقط میذارم میمونه، با بقیه رج ها رو میشکافم تا اینجا که ادامه آموزش بافت اصلی کار هستش. خب من اون چند رج رو شکافتم. حالا بافت اصلی. ببینید بافت اصلی رو یک توضیحی بدم. ما توی رج رفت پای بلند میبافیم، توی رج برگشت پای کوتاه و به صورت شیاری. بافت ما به صورت رفت و برگشت هست و از قسمت وسط ما پایه رو اضافه میکنیم. به خاطر همین گفتم که پایه باید حتما فرد باشه. خب ما از این قسمت 7 تا پایه داریم. الان من نکنید این رج اول رو که بافتیم، برای رج دوم استثناً توی رج دوم این کار رو انجام میدیم. این رج رو به صورت پای بلند میبافیم، بعد رج بعدی رو به صورت پای کوتاه شروع میکنیم. 3 زنجیره میزنیم معادل با یک پایه بلند هست. 3 تا پایه اول رو به صورت تک میبافیم، یعنی روی هر پایه یه دونه، 2 3. روی پایه چهارم 3 تا پایه کنار هم میبافیم. اینجا پایه چهارم ما هست که میایم روی این پایه رو 3 تا پایه کنار هم میزنیم. 1 2 و 3. اگر دوست داشته باشید میتونید روی پایه وسط از این 3 تا پایه‌ای که زدیم رو یه دونه مارکر قرار بدید که بدونید کجا هست، چون ما توی رج هایی که افزایش میخوایم بدیم روی پایه وسط کار رو افزایش میدیم. یعنی ما 3 تا پایه‌ای که کنار هم میبافیم افزایش رو از پایه وسط داریم. خب حالا 3 تا پایه باقی مونده رو به صورت تک کامل میکنیم. بافت ما به صورت پایه بلند هست. 1 2 و این هم 3. حالا از این رج که رج برگشت ما حساب میشه، بافت رو به صورت پایه کوتاه کامل میکنیم. اگر دوست داشته باشید میتونید یک زنجیره بزنید، کار رو بچرخونید و پایه کوتاه رو ببافید. ببینید برای بافت پایه کوتاه این رشته نخی که به سمت بیرون کار هست رو بگیرید و ببافید. 1 2 3 4. حالا من مارکر رو خارج میکنم دیگه، کلا مارکر روی بافتم نمیزنم چون میدونم که کدوم پایه وسط هم میشه، ولی دوستانی که مبتدی هستن مارکر رو روی بافت قرار بدن که پایه وسط رو گم نکنن، چون اگه یک پایه پس و پیش بشه و شما از اون قسمت کار رو افزایش بدین کارتون قرینه در نمیاد. پس ما یک رج به صورت رفت داریم که پایه بلند هست و پایه وسط رو افزایش میدیم. یک رج به صورت برگشت که پایه کوتاه هست، هیچ افزایشی نداریم و بافت به صورت شیاری هست. الان اینجا میرسم به این زنجیره. این زنجیره رو یه دونه پایه کوتاه میبافم. حالا 3 زنجیره میزنم. 1 2 3. کار رو به این صورت میچرخونم. میام بعد از این 3 زنجیره اینجا روی این پایه‌ام رو یه دونه پایه میبافم. دیگه اینجا پایه بلند هست بافت ما. 1 پایه بلند ها رو وقتی میخوایم ببافیم از زیر این دو رشته نخ ببافیم. 3. اینجا ما افزایش داریم. افزایش ما میشه این پایه. ببینید ما از رج قبل 3 تا پایه کنار هم داشتیم، این پایه وسط ما هست که میشه اینجا. الان من این پایه رو میبافم، یعنی 4 تا پایه رو میبافم. رج قبل 3 تا بود، اینجا 4 تا. این پایه وسط هم هست که این رو دوره افزایش میدم. افزایش هم تا 3 تا پایه کنار هم هست. حتما باید 3 تا پایه باشه که ما روی پایه وسطمون رو افزایش میدیم. 1 2 و 3. 4 تا پایه الان داریم. 1 2 3 و این هم پایه چهارم هست که اینا رو به صورت تک و پایه بلند میبافیم.
حالا یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. رج برگشت به صورت بافت پای کوتاه هست. گفتم دیگه به صورت شیاری این رشته نخ‌ها رو میگیرین و کامل میکنین. 1 2 3 تا این قسمت پایه ها رو میبافین. خب من این رج رو کامل کردم. دقت کنید که شما توی هر رج باید تعداد پایه ها فرد باشه. برای رج بعد 3 زنجیره میزنم، 1 2 3. کار رو به این صورت میچرخونم و بافت پایه بلند میزنم. این پایه ها همه به صورت پایه بلند تکی بافته میشه. پایه وسط نگاه کنید مشخصه ما 3 تا پایه کنار هم داریم، 1 2 3. یعنی این پایه من میشه پایه وسط هم که دوباره کار رو از این قسمت افزایش میدم. 2 3 4 5. الان من رسیدم به اون پایه وسطم. پایه وسط ما پایه زوج ما میشه، یعنی پایه ششم. خب این رو 3 تا میبافم، یه دونه بافتم، 2 تای دیگه کنارش. 2 3. ما بقیه پایه ها به صورت پایه های تکی. 1 2 3 4. ببینید پایه پنجم ما اینجا هست. گفتم توی رجی که ما پای بلندها رو میبافیم 2 رشته نخ، توی رج برگشت که پای کوتاه رو میبافیم 1 رشته نخ. الان مثل این رج که الان پای کوتاه ببافم زنجیره میزنم و این پایه ها رو به صورت شیاری کامل میکنم تا رج برگشت رو هم ببافم و تکمیل بشه. میبینید بافت ما داره بزرگتر میشه. توی هر رج ما داریم پایه اضافه میکنیم و بافت بزرگتر میشه. این رج رو هم کامل میکنید. دوباره رج بعد پای بلند داریم که روی پایه وسط ما کار رو افزایش میدیم. این قسمت افزایش دادن های ما، یعنی پای بلند ها رو اگر بخوایم حساب کنیم، پای بلند هایی که ما افزایش میدیم رو تا 7 رج باید ما کامل کنیم. الان من 1 2 3 رج بافتم، 4 رج دیگه به همین ترتیب میبافم. بعد ادامه بافت ما یک کمی متفاوت میشه. ببینید دوستان، من این قسمت رو بافتم. گفتم ما تا 7 رج باید ببافیم و کار رو از وسط افزایش بدیم. حالا ما این قسمت از بافتمون یک مقدار متفاوت میشه. تفاوتش هم اینه که ما این پایه ها رو که پای بلند میبافتیم 1 2 3 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. اینجا ما از اینجا کار رو شروع می‌کردیم دیگه. به این پایه وسط که می‌رسیدیم 3 تا پایه می‌بافتیم تا انتهای رج. الان دیگه از این به بعد بافتمون تفاوت پیدا می‌کنه و تفاوتش اینه که ما شروع رج رو به همین صورت ادامه میدیم. به پایه وسط که رسیدیم، یعنی اون پایه که باید افزایش بدیم، افزایش رو هم از همون پایه داریم، یعنی 3 تا پایه کنار هم می‌بافیم. ما بقیه پایه‌ها به صورت تک، فقط آخرین پایه رو جفت می‌بافیم که از یک طرف مینی اسکارف ما بلندتر بشه. خب من این قسمت ها رو میبافم. ببینید 3 زنجیره زدم، کار رو میچرخونم، روی این پایه ها رو بافت میزنم، روی پایه وسط که افزایش داشتیم اونجا رو هم میبافم، این پایه ها رو هم میبافم. به این قسمت انتها که رسیدم براتون توضیح میدم. من الان رسیدم به انتهای بافتم. این آخرین پایه ای هست که باید ببافم و دقیق یک پایه دیگه کنارش میبافم. یکی دیگه هم کنارش 2. رج برگشت همون رج پایه کوتاه هست که طبق این قسمت هایی که آموزش دادیم میبافیم، یعنی زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم و بافت رو به صورت شیاری میبافیم تا اینجا. به اینجا که رسیدیم دوباره برای رج برگشت، رج رفت که همین پای بلند ها هست، 3 زنجیره رو میزنیم، پای بلند ها رو میبافیم. به پایه وسط که رسیدیم این رو دوباره افزایش میدیم، 3 تا میبافیم. این قسمت ها رو میبافیم. دقت کنید وقتی که بافتیم کامل شد، این پایه آخر ما هست، یعنی از این 2 تا پایه جفتی که ما کنار هم زدیم این اولیه این دومی. روی دومی یعنی پایه آخر رو دوباره 2 تا پایه کنار هم میزنیم. این کار باعث میشه که این قسمت پشت مینی اسکارفمون بلندتر بشه و این رو به اندازه 10 الی 12 رج میبافیم. پس این قسمت رو هم ببافیم تا بلندای مینی اسکارف کامل تر بشه. بعد باید کار رو کاهش بدیم که دو طرف بافتمون قرینه در بیاد. دوستان عزیزم، ببینید من این قسمت از بافت رو کامل کردم. اینجا میخوام یک نکته رو بهتون بگم. ببینید شما اگر نختون نازک باشه، این قسمت رو که میبافین گفتیم تا 12 رج
باید کار رو ببافیم که از این قسمت پایین ما این پایه ها رو 2 تا میبافتیم که خب قسمت پایین مینی اسکارف نسبت به قسمت بالا بلندتر شده. حالا اینجا میخوام تفاوتش رو با نخ ضخیم بهتون بگم. ببینید این رو من با موهر بافتم، تعداد رج ها هم مثل همینه، هیچ فرقی نمیکنه. میخوام ضخامت نخ رو بهتون بگم که چقدر توی بافت تاثیر داره. من این رو هم دقیق مثل همین شروع کردم و بافتم. تعداد رج ها هم تا این قسمتی که من الان بافتم تا اینجا هر دو به یک اندازه هست، ولی اندازه هاش متفاوت شده. پس اگر بخواین از نخ ضخیم استفاده کنید قطعاً پشت کار بلندتر میشه به خاطر ضخامت نخ. اگر بخواین از نخ نازک استفاده کنید خب کمتر میشه. حالا راه حلش چیه که اگر ما بخوایم با همین نخ بافت بزنیم ولی اندازه این بافت رو بهمون بده؟ چاره‌اش اینه که شما از شروع کار قسمت رو که ما پایه زده بودیم از 3 تا پایه شروع کنید. ما این قسمت ها رو با 7 پایه شروع کردیم، این 7 رو به جاش 3 تا پایه باید بزنیم و به ترتیبی که این قسمت ها رو افزایش دادیم بافتیم و این قسمت رو هم ببافیم. چارش همینه، چون باید با تعداد کمتری پایه ها رو شروع کنین، به جاش پایه ها رو بیشتر ببافین که بتونید با همین نخ نازک اندازه بافت رو با همین نخی که اینجا ضخامت داره داشته باشین. پس این نکته خیلی مهمه، این رو حتما دقت کنید بهش. خب ما این قسمت از بافت رو تکمیل کردیم. حالا برای ادامه بافت ما باید برای این قسمت کار رو ببافیم. ببینید الان اینجا که من بهتون آموزش دادم برای این طرف سر هست، این قسمت وسط بافتش متفاوته. بعد از این طرف هم ما دوباره پایه ها رو کاهش میدیم. یک توضیح اول در مورد بافت بهتون بدم. الان این رجی که میخوایم شروع کنیم و آموزش ببینیم، تفاوتش اینه که ما دیگه از این قسمت وسط اون 3 تا پایه‌ای که داشتیم و توی هر رج افزایش میدادیم اون رو دیگه افزایش نمیدیم، به جاش میایم از قسمت پایین 3 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. الان یعنی از رجی که پایه بلند ها رو ما داریم 3 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، همه این پایه ها رو روش یکی دونه بافت میزنیم. دیگه اون 3 تا پایه رو افزایش نمیدیم، یعنی اون رجی که 3 تا پایه کنار هم میبافتیم اون رو دیگه نداریم، به جاش همون یه دونه پایه رو میبافیم تا برسیم به قسمت پایین بافتمون. یعنی روی همه این پایه ها یکی دونه بافت میزنیم، فقط 3 تا پایه آخر رو به صورت همزمان یکی میکنیم. فقط اینجا نگاه کنید، این رجی هستش، آخرین رجی هستش که ما از قسمت وسط کار رو افزایش دادیم. اینجا روی این رج یه دونه نشانگر قرار بدید، چون ما بعداً کار داریم با این رج و باید تعداد پایه ها یادمون بمونه و باید بدونیم که کدوم رج بوده. پس برای اینکه گمش نکنید کجا هست، اینجا رو یه دونه مارکر قرار بدید تا بعداً سردرگم نشید. ببینید من رسیدم به اون 3 پایه آخرم. این 3 تا پایه رو میام به صورت همزمان یکی میکنم. ببینید این اولین پایه دو رشته نخ با هم یکی میشن، دو رشته دیگه روی قلاب میمونه، نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم پایه بعدی دو تای اول رو یکی میکنیم. الان 3 رشته نخ روی قلاب داریم، دوباره نخ دور قلاب، میایم پایه آخر رو هم به این صورت میبافیم، دو تای اول رو یکی میکنیم. حالا 4 رشته نخ روی قلاب داریم که به صورت همزمان با نخ اصلی به این صورت یکی میشه. این میشه یک پایه که با هم، یعنی 3 پایه که با هم یکی شده و یک پایه حساب میشه. یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، مثل رج‌های قبل بافت رو به صورت پایه کوتاه و شیاری ادامه میدم. این رج ثابته تا قسمت بالا به این صورت ما میبافیم تا اینجا. این رج رو که کامل کردین، برای رج بعد 3 زنجیره میزنید، 1 2 3، کار رو میچرخونید. این پایه ها رو پایه بلند میبافیم، گفتیم دیگه از اون قسمت وسط هم ما دیگه افزایش نداریم تا دوباره برسیم به قسمت انتهایی بافت که باید 3 تا پایه رو با هم یکی کنیم. اینجا رو همه رو پایه بلند میبافیم تا برسیم به 3 تا پایه آخر. حواستون باشه ما از رج قبل که 3 تا پایه رو حساب کردیم دیگه یک پایه حساب میشه، این میشه یک پایه، 2 پایه هم قبلش که میشه 3 پایه و با هم دوباره کار رو یکی میکنیم. من الان رسیدم به انتهای بافت که باید 3 تا پایه رو با هم یکی کنم. گفتم نکنید این 3 تا پایه‌ای که ما با هم یکی کردیم اینجا هست، 1 2 3. این 3 تا پایه رو مثل قبل با هم یکی میکنیم. این اولی دو رشته نخ با هم یکی میشن، دو رشته نخ اول. این دومی، این هم دو رشته نخ دوم اول با هم یکی میشن، 3 رشته نخ روی قلاب میمونه. این هم آخری
دو رشته اول با هم یکی میشن و در نهایت 4 تا رشته نخ روی قلاب. یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم و به صورت شیاری بافت پای کوتاه رو ادامه میدیم. این قسمت از بافت به این صورت کامل میشه. اگر نختون ضخیم هست در اندازه 5 رج به این صورت ببافید. یعنی ما 2 رج بافتیم، 3 رج دیگه به همین صورت کار رو ادامه بدین. اگر نختون نازک هست مثل نخ من نازکه، تا 8 رج باید این قسمت رو ببافین. ببینید دوستان، من این قسمت کاهشی رو بافتم و به این صورت میشه. ببینید از قسمتی ما کاهش میدادیم کار رو مثل این قسمت میشه. حالا تا اون اندازه‌ای که گفتم شما باید ببافین و دیگه از قسمت وسط کار هم ما کاهش رو داریم. از اینجایی که ما کار رو شروع کردیم از قسمت وسط افزایش داشتیم، از قسمت کنار افزایش داشتیم، از یک طرف چند رشته ثابت بافتیم پایه ها رو، یعنی فقط قسمت کاهش رو داشتیم، این پایه وسط افزایشی نداشتیم. حالا اینجا باید بیایم پایه ها رو ببافیم، از قسمت وسط که برای این طرف ما افزایش داشتیم از اینجا کاهش داشته باشیم که کارمون قرینه در بیاد. اینجایی که نشانگر گذاشتین از این پایه، یعنی یک پایه قبل از اینکه ما اینجا رو شروع کنیم که دیگه از این وسط افزایش نمیدادیم، ما از اینجا باید پایه هامون رو بشماریم تا این قسمت که پایه وسط بافت ما هست. حالا این نخ من پولکیه شاید داخل فیلم مشخص نشه، ولی پایه های وسط من این 3 تا پایه هستش که از اینجا من کنار هم بافتم. میام از یک پایه قبلش، یعنی از اینجا شروع به شمردن میکنم تا اینجایی که نشانگر گذاشتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. خب من از این طرف شروع میکنم 20 تا پایه رو میبافم، بعد 3 تا پایه رو یکی میکنم. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 3 کار رو میچرخونیم، شروع به بافت پایه بلند میکنیم. شما هم باید نشانگر رو قرار بدیم و به این صورتی که گفتم پایه رو بشمارید، یعنی یک پایه قبل از اون 3 تا پایه‌ای که ما کنار هم میبافیم. برای من 20 تا پایه شده. من 20 تا پایه رو ببافم. بعد از اینکه ما پایه ها رو بافتیم، حالا باید 3 تا پایه رو یکی کنیم. این پایه اول هست، 2 تا نخ اول رو یکی میکنیم. این پایه دوم هست، اینجا هم 2 تا نخ اول یکی میشه و این پایه سوم. حالا هر 4 تا رشته نخ روی قلاب با هم یکی میشن. این میشه نحوه کاهش دادن. خب ما بقیه پایه ها رو میبافیم. به این 3 تا پایه آخر هم رسیدیم، از اینجا کار رو کاهش میدیم. من الان رسیدم به اون 3 پایه آخرم که اینجا هم 3 تا پایه رو کاهش میدم. این یک، این دو و این هم پایه سوم. حالا همه نخهای روی قلاب با هم یکی میشن. یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و رج برگشت که پایه کوتاه بود و به صورت شیاری بافته میشد، این رج رو کاملش میکنم. خب بعد از اینکه این رج رو کامل کردیم، برای رج بعد 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3 کار رو میچرخونیم. این پایه ها رو میبافیم تا برسیم به یک پایه قبل از اینکه از رج قبل ما پایه ها رو کاهش داده بودیم. ببینید اینجا ما از این قسمت بافت پایه رو کاهش دادیم، یعنی 3 تا پایه رو یکی کردیم. پایه ها رو میبافیم تا یک پایه قبل از این 3 تا پایه‌ای که کار رو کاهش داده بودیم. خب من پایه ها رو بافتم، الان رسیدم به اون خونه. میام این پایه 3 تا پایه‌ای که با هم یکی شدن و پایه بعد رو دوباره با هم کاهش میدم. این میشه اولین پایه، 2 تا نخ اول رو میبافم. دومین پایه همه 3 تایی هستش که از رج قبل با هم یکی شدن، این میشه دومی. سومی هم میشه یک پایه بعد از این 3 تا پایه‌ای که یکی شدن. به این صورت ما دوباره هر 3 تا رو با هم یکی میکنیم و کار رو کاهش میدیم. ما بقیه پایه ها بافته میشن و 3 تا پایه آخر هم از اینجا کار رو کاهش میدیم. به 3 تا پایه آخر هم رسیدیم، این 3 تا رو کاهش میدیم. این اولین پایه، این دومین پایه و این هم پایه سوم. حالا همه نخها با هم یکی میشن. یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم و شروع به بافت پایه کوتاه و به صورت شیاری میبافیم. خب این قسمت کاهش دادن هم به این صورت هست. ببینید زمانی که ما قسمت رو میبافیم به این حالت وقتی روی هم قرار میدیم، میبینید بافت من الان هم از قسمت پایین روی هم قرار گرفته، هم از قسمت بالا، یعنی کار من داره قرینه در میاد و بافتم کاملا درسته. حالا این قسمت کاهش دادن تا کدوم قسمت میشه؟ نگاه کنید ما از قسمتی که کار رو شروع کرده بودیم چند رج بافتیم، فقط از قسمت وسط کار رو افزایش میدادیم، بعد شروع کردیم از یک قسمت پایه ها رو دوتایی میبافتیم که
از این طرف مینی اسکارف ما بلندتر بشه. اگر بخواین حالا بشمارین پایه ها رو شاید اشتباه کنید. به همین روشی که الان من دارم اندازه میزنم، یعنی وقتی بافتم رو میبافم روی هم قرار میدم و مشخص میشه که تا کدوم پایه میشه. الان که من پایه هام رو نگاه کردم تا این خونه، یعنی من تا اینجا باید کار رو به همین صورت کاهش بدم، هم از کناره هم از وسط. بعد میرسم به این قسمت ها که فقط از قسمت وسط کار رو کاهش میدادم، مثل این قسمت ها که ما کار رو از وسط افزایش میدادیم، اینجا هم فقط از قسمت وسط کاهش میدیم تا اینجا هم دقیق قرینه این طرف رو ما در بیاریم و ببافیم. حالا اگر این قسمت رو بلندتر بافتیم، طبق آموزش اولیه‌ای که دادم، وقتی این قسمت رو بافتیم و کامل شد، به صورت رفت و برگشت 7 پایه رو یا 5 تا پایه رو میبافین تا به اندازه این قسمت بندی که بافتین بشه. اگر همین قسمت رو نبافتین، بافتتون مثل من هست، آخرین رج یا یک رج مونده به پایان کار، باید جا دکمه رو در بیارین که حالا من بهتون میگم. این قسمت ها رو من میبافم، به اینجا رسیدم، نحوه بافت جا دکمه رو هم بهتون آموزش میدم. خب ببینید من این قسمت رو بافتم و دقیق قرینه این طرف در اومده. حالا میخوام جا دکمه رو در بیارم. برای جا دکمه از قسمتی که ما بافت پایه بلند داریم، از اونجا باید کار رو شروع کنیم. برای من 7 تا پایه است. از این 7 تا پایه من میام 2 تا پایه اولم رو میبافم. 2 تا پایه اولم رو میبافم. 2 تا پایه آخر میشه 4 تا. 3 تا پایه وسط میمونه که از همون قسمت جا دکمه رو هم در میارم. خب این 3 زنجیره که معادل با یک پایه بلند هست، این هم پایه بلنده. خب ما اینجا 3 تا 1 2 3 تا زنجیره میزنیم، به جاش از قسمت پایین 3 تا پایه رو رها میکنیم. 1 2 3 میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند میزنیم و همینطور پایه بعدیش اینجا. این میشه جا دکمه ما. حالا اگر دکمه‌تون بزرگه میتونید تعداد زنجیره رو که مثلا 3 تا هست بکنید 4 تا که دکمه خب به راحتی از داخلش خارج بشه. یا اگر دکمه‌تون کوچیکه 3 تا زنجیره رو بکنید 2 تا، به جاش همین 3 تا پایه رو از پایین رها کنید. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. اینجا این پایه ها رو ما پایه کوتاه میبافیم طبق آموزش‌های قبلی که داشتیم. حالا اگر شما تعداد پایه ها رو از این قسمت کم و زیاد کردین، تعداد بافت پایه کوتاه رو هم از اینجا باید متناسب در بیارین. تا این قسمت ما میبافیم. خب من الان 7 پایه‌ام رو هم بافتم و یک رج پایه بلند میبافم تا دقیق بافتم مثل قسمت شروع بافتم بشه. 3 زنجیره رو میزنم، روی این پایه ها شروع به بافت پایه بلند میکنم، روی هر پایه یکی یه دونه و اینجا میشه آخرین رج بافت ما. گفتم اگر شما بند میخوایم ببافین، یعنی طوری که مینی اسکارف زیر چونه بسته بشه، خب مثل قسمت ابتدای آموزش که ما چند رج بدون اینکه پایه اضافه کنیم بافتیم، این قسمت رو هم باید به اندازه همون تعداد رج ها ببافید که کارتون قرینه و درست در بیاد. خب این هم از نه یه پایه دیگه باید ببافم و این هم آخرین پایه من. خب حالا نخ رو ما قطع میکنیم. اینجا میشه جا دکمه. از این قسمت هم دکمه رو میدوزیم و به این صورت روی هم قرار میگیرن و بسته میشن. این رو هم میتونید روی سر قرار بدین، ببینید هم به این صورت قرار میگیره، از پشت میتونین ببندین، هم زیر چونه قرار میگیره و هم اگر برش بند بلند بافته باشید که زیر چونه قرار میگیره و بسته میشه. این هم از این آموزشمون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید و اگر از این نخ استفاده میکنید برای فروش، مطمئن باشید که کارتون فروش بهتری داره، چون نخ مد هست امسال و بافتای زیادی رو با این نخای پولکی میبافن. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. همونطور که میدونید لایک کردن شما باعث میشه که این پست به افراد بیشتری نشون داده بشه و اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین، چون آموزش های جدید و ترند بیشتری در پیش رو داریم. ممنونم ازتون.